در این جلسه ترسیم پله رو در روید آغاز میکنیم. پس با من تا آخر ویدیو همراه باشید. سلام، من الهام کیانی هستم و با کانال یوتیوب الهام آرکن لایف همراه شما هستم. اگر تا به این لحظه کانال یوتیوب منو سابسکرایب نکردید، لطفا همین الان بزن رو دکمه سابسکرایب، نوتیفیکیشن رو اکتیو کن که هیچ آموزشی رو از دست ندی، که ما به صورت روزانه آموزش های جامع نرم افزار رویت رو داریم. در این جلسه ما مبحث بسیار مهم پله رو در رویت داریم. پس اگر جلسه گذشته رو ندیدید که اجزای پله در اون تدریس شد، حتما ببینید و بعد این جلسه رو شروع کنید. بریم بدون معطلی وارد رویت بشیم و آموزش رو شروع کنیم. خب دوستان، من یه پروژه جدید باز کردم، یونیت ستاپش رو تنظیم کردم، روی متر گذاشتم. حالا برای ترسیم پله وارد الیویشن میشم و چند تا لول اضافه میکنم و ارتفاع لول هامو تغییر میدم. الان ارتفاع روی 360 که خیلی زیاده، بذاریم روی 310 که منطقی و اجرایی باشه. ال رو میزنیم، پیک رو میزنیم و میذاریم روی 310 و 3 تا طبقه روی این ترسیم میکنیم. 1 2 و 3. MA رو میزنیم، مش پراپرتیز. خب کراپیوش رو میبندم. نکته‌ای که باید توجه کنیم بچه ها اینه که حتما باید در لولی که میخوایم پله استارت بخوره پله رو ترسیم کنیم. یه مقدار صفحه رو میارم جلو که وضوح بیشتری داشته باشیم. از تب آرکیتکچر به قسمت پنل سیرکیولیشن میریم و استیر رو میزنیم. مثل بقیه آبجکت ها یک سری انواع مختلف استیر رو به صورت دیفالت در رویت داریم که بهترین حالت و کاربردی ترین حالتش مونولیستیکه. مونولیستیک رو میزنم. دوستان، وقتی که ارتفاع لول ها رو مشخص میکنیم، خود رویت به صورت پیش‌فرض دیزایر نامبر آف رایزر رو مشخص میکنه. یعنی میگه 18 تا پله برای اینکه از لول 1 به لول 2 برسید براتون کافیه، که ارتفاع رایزر هم به همون میده، میگه 17 سانت حدوداً، که از نظر من بهتری که به این موارد دست نزنین مگر اینکه بخواین ارتفاع کمتری به پله بدین یا پروژهتون پروژه‌ای به غیر از پروژه مسکونی باشه. و اگرم خواستید تغییر بدین به همین راحتی این رو مثلا شما میخواین که حدوداً 25 تا پله داشته باشه، خودش میاد تنظیم میکنه. اینجا اکچوال رایزر هایت 12 سانتی متره. میبینی بلا فاصله بعد از تعیین تعداد پله اکچوال رایزرتون تنظیم میشه. و حالا در گاهی موارد شما میخواین بیشتر نکنیم، میخواین کمترش کنیم. 15 تا پله داریم، بهتون پیام میده، میگه اگه 15 تا پله بذارید خیلی ارتفاع رایزرتون زیاد میشه و وقتی که تعداد پله ها رو کم میکنی یک پیامی بهمون میده که رایزر هایتتون بسیار زیاد میشه. خب چون رفت آمد افراد سخت میشه. میگه اگر میخواین با این قضیه مشکلی ندارید که اوکی میکنین، اگر نمیخواین کنسل رو میزنین. خب من چند بار کنترل زی میزنم، با همون 18 تا پله اکتفا میکنیم. دوستان، در قسمت کامپوننت به ما چند مدل طراحی پله داره که اولین و کاربردی ترین طراحیش استریت رو میزنم و شروع به ترسیم پله میکنم. یه ذره میام جلو که دیده بهتری داشته باشیم. بچه همینطور که دونه دونه من میرم جلو و پله ها رو ترسیم میکنم، در قسمت پایین سمت چپ پله میبینید که تعداد پله های ساخته شده و تعداد پله هایی که مانده رو به ما نشون میده.
و شما تا آخر که ترسیم میکنید این پله ها رو به شما نشون خواهد داد. وارد یکی از الیویشن ها میشیم. همونطور که میبینید اینجا یه مشکلی پیش اومده. پله ها به طبقه دوم نرسیده. برای رفع این مشکل باید چیکار کنیم؟ پله رو انتخاب میکنیم، پس باید به پله ها اضافه کنیم، یا از همینجا نقطه رو میگیریم و یه پله بهش اضافه میکنیم، یا اینکه کنترل زی میزنم، وارد لول 1 میشیم، پله رو انتخاب میکنیم. ببینید این ارو رو نمیگیرید، این نقطه رو میگیرید، نقطه رو میگیرید و یه پله بهش اضافه میکنیم. دوباره وارد الیویشن میشین. همونطور که میبینید تعداد پله ها کافی شد و اینکه تا طبقه دوم، تا لول دوم رسید. حالا یه مشکل دیگه به وجود اومده بچه ها. نکته‌ای که اینجا وجود داره، دیزایر نامبر و اکچوال نامبرتون باید با هم دیگه یکسان باشه. الان در حال حاضر اکچوال نامبرمون روی 19 ولی دیزایر نامبرمون رو 18. برای رفع این مشکل میایم پله رو انتخاب میکنیم. از قسمت پراپرتیز 2 تا گزینه در قسمت کانستراکشن داریم. یکی being with riser، یکی end with riser. being with riser رو که احتیاج داریم که از روی کف یه رایزر بخوره و بیاد روی تریت یا ران یا کف پله و بتونیم روی پله پا بذاریم. end with riser رو احتیاج نداریم و وقتی end with riser رو برمی داریم و exit رو میزنیم میبینیم که تعداد دیزایر نامبر و اکچوال نامبرمون یکسان میشه. خب وارد لول 1 بشیم. میخوایم وارد 3D بشیم ببینیم که چیکار کردیم. این پلمونه در حالت 3D. میذارمش روی شیدد که بهتر مشخص بشه. پله ها ترسیم شدن. این پله ها هنوز نه براش متریال رایزر گذاشتیم، نه براش متریال تریت گذاشتیم و همچنین نردهاش هم هنوز سر جاشه. دوستان به پایان جلسه اول از ترسیم پله رسیدیم. تنظیمات ابتدایی ترسیم پله رو کامل آموزش دادم و شما الان میتونید یه پله ساده رو به راحتی ترسیم کنید. اطلاعات رو به پراپرتیز و ادیت تایپ بدید و پله رو در لول مورد نظرتون ترسیم کنید. دوستان سعی کنید همراه من هر جلسه رو پر انرژی و با دقت پیش برید، تمرین داشته باشید تا فردا که جلسه آینده‌شو میذارم شما روی جلسه گذشته کاملا تسلط داشته باشید و موردی نباشه که در ذهنتون نهادینه نشده باشه. پله یه مبحث خیلی طولانی و شاید یه ذره چالش برانگیز باشه، ولی اگر با دقت ویدیوهای آموزشی من نگاه کنید امکان نداره که در کشیدن پله در انتها دچار مشکل بشید. دوستان اگر بعد از دیدن هر ویدیو به پرسشی برخوردید حتما کامنت کنید، نظر و عقایدتون رو کامنت کنید. حتما با قلبی باز پذیرا هستم. دوستان ممنون میشم که با لایک هاتون به من انرژی بدید و اگر مطالب این ویدیو براتون مفید بود برای دوستان مهندستون شیر کنین تا بقیه دوستان هم ازش بهره مند بشن. مرسی که تا این لحظه همراه من بودید. خدا نگهدار.